سلام دوستان، صبحتون بخیر. ساعت 6 صبح هامبورگ، 24 آگوست و ما تصمیم گرفتیم که از هامبورگ با ماشینمون بریم ترکیه و صاحبش آمد. وسایلا رو بار زدیم تو ماشین دیگه، تموم شده، فقط منتظر بهاریم. بهارم اومد و اینکه تا اولین مقصدون کجاست؟ اولین جایی که میرسیم بوداپست. چقدر راهه؟ 1200. 1200 راه. بریم دیر میشه. سلام عزیزان. سلام بچه‌ها. آره عادی. سلام بچه‌ها. ما افتادیم که از هامبورگ به سمت ترکیه بریم. اولین تجربه‌مونه، یعنی اولین باریه که ما همچین سفره به این طولانی رو با ماشین تجربه میکنیم. الان توی جاده هستیم و داریم میریم ببینیم که چی میشه. با ما همراه باشین. بهتون خیلی اطلاعات خوبی خواهیم داد راجع به اینکه به مرزها برسیم، چقدر باید برای عوارض پرداخت بکنیم، چه مدارکی نیازه و اینکه حالا تمام دیتیلایی که یه نفر نیاز داره برای سفر زمینی، مخصوصا به این مسافت طولانی، داشته باشه. ببینیم چی میشه. ایشونم آقای راننده هستم. سلام عرض می‌کنم خدمتتون. خیلی روز خوبی رو شروع کردیم. هوا خیلی خوبه، خدا رو شکر داره یاری میکنه. بارونی نیست، ابری نیست و کم کم آفتاب داره میزنه بیرون. تا اولین مقصدمون که شهر بوداپست هستش، الان نوی داره میگه چیزی هولوش 1072 کیلومتر فاصله داریم. یه چیزی هولوش 10 ساعت رانندگیه، البته بدون توقف. اگه بخواید توقف بکنیم من باید به این قضیه این 10 ساعت بعد اضافه کنیم. یه مطلب مهمی رو می‌خواستم بهتون بگم این وسط، که شما زمانی که آلمان رو رد می‌کنید و وارد کشور جدیدی میشید، باید عوارض جاده اون کشور رو به صورت حالا نقدی یا آنلاین پرداخت کنید. ما داشتیم سرچ می‌کردیم که کجا میتونیم این کار رو انجام بدیم و بهار پیدا کرد و الان براتون توضیح میده که داستان از چه قراره. من موقعی که سرچ کردم به یه دونه وبسایت رسیدم، اسمش تولویگنت هست. میتونین، حالا بعدا براتون تو کپشن میذارم آدرسشو، آدرس سایتشو. شما داخل اونجا میتونین کشور مورد نظرتون رو وارد بکنین و عوارض جاده رو به صورت آنلاین پرداخت بکنین. برای یک روز من 13 یورو 99 سنت پرداخت کردم. با پیپال میتونیم پرداختش بکنین. خیلی گزینه خوبی بود و بعد باید منتظر بمونین که یه تاییدیه خریدتون بیاد و براتون یه پی دی اف میفرسته که داخلش کیو آر کده. تا زمانی که اون تاییدیه نیومده نمیتونین وارد کشور بشین. اگر بشین بدون عوارض در واقع جریمه میشین. برای خرید ویگنته یا همون عوارض جاده‌ای وارد سایت تول ویگنته میشید. تول ویگنته رو میتونید تو گوگل سرچ کنید، خیلی راحت براتون میاره و وارد اون میشید. قدم اول انتخاب کشوریه که میخواین واردش بشید. ما میخوایم وارد اسلواکیا بشیم، پس اسلواکیا رو انتخاب میکنیم. قدم دوم وارد کردن پلاک ماشینتون هستش. اینجا مطمئن بشید که پلاک ماشین رو درست وارد میکنید، چون اگه اشتباه وارد کنید به محضی که وارد مرز بشید جریمه خواهید شد. توی فیلد بعدی نوشته Country of Vehicle Registration، یعنی کشوری که ماشین شما توش ثبت شده. ما ماشینمون مال آلمان هستش، پس گزینه جرمنی رو انتخاب میکنید. البته گزینه‌های دیگه برای کشورهای دیگه هم هستش. با یور ویگنت رو میزنید، وارد مرحله بعد میشید. اینجا نوع ماشینتون رو انتخاب میکنید. ماشین ما سواریه تا 3.5 تن. بقیه ماشین ها بالاتر از 3.5 تن تریلر محسوب میشن. زمانی که وارد مرز میخواین بشید، مثلا 24م رو انتخاب میکنید
و مدت زمانی که میخواین توی این کشور تردد کنید. ما فقط میخوایم از توی این کشور رد شیم و نیاز به یه روز داریم، پس یه روز رو انتخاب میکنید. البته 10 روز، 30 روز و 1 سال رو هم داره. خب گزینه دایرکت دلیوری رو حتما بزنید، یعنی میخواین همین الان ویگنتتون رو دریافت کنید. قیمتش 9 یورو 99 سنته و روی اوردر ناو کلیک میکنید. اینجا باید ایمیل آدرستون رو وارد کنید تا ویگنته به صورت ایمیل براتون ارسال بشه. اطلاعاتی که وارد کردین رو دوباره چک کنید که همش درست باشه و در این قسمت نوع پرداختتون رو، من میخوام با پیپال پرداخت کنم، روی گزینه پیپال کلیک میکنم. اینجا باید تیک رو هم بذارید که یعنی شما میخواین ویگنتتون رو همین امروز دریافت کنید و بعد روی گزینه پی کلیک میکنید تا وارد مراحل پرداخت بشید. شاید خیلیاتون دوست داشته باشیم بدونیم که لحاظ هزینه این به صرفه تره یا با پرواز بریم. سفر زمینی براتون میتونه به صرفه تر در بیاد، ولی خب سختی خودشو داره. باید ببینیم برای شما چی مهمه. برای شما راحتی مهمه یا هزینه؟ لحاظ هزینه بخوام بهتون بگم، ماشین ما دیزله و خب دیزل از بنزین همتون همونجوری که میدونین خیلی ارزون تره، ولی که نه ارزون تره و یه چیزی شاید حدود 100 یورو تا 200 یورو ارزون تر از سفر هوایی برامون در بیاد. ولی شما سفر هوایی نمیتونین چندین کشور مختلف رو ببینیم، ولی ما خب اینجا تو این سفر حداقل رفتمون پراگ رو میبینیم، سربیان رو میبینیم و بلغارستان رو. من قبل سفر یه سری کارا رو انجام دادم برای ماشین. مثلا روغن ماشین رو عوض کردم، تسمه تایم ماشین رو عوض کردم. البته خب تسمه تایم یه قطعیه که حتما نباید عوض بشه، ولی خب مال ما زمانش رسیده بود و باید عوض بشه. کلا خواستم بگم که چیزایی که مربوط به ایمنی ماشینتونه، مربوط به راحتی سفرتون رو قبل سفرتون انجام بدید که خیالتون از این بابت راحت باشه و استرس نداشته باشه. میخواستم راجع به کیفیت جاده ها براتون بگم. من قبل از اینکه از هامبورگ را بیفتم و از آلمان خارج بشم میگم خیلی جاده ها بده و بعد ارزن رانندگی ها خیلی تصور غلطی داشتم و اینا. الان که وارد شدم میبینم حتی جاده ها از کیفیتش از آلمان هم بهتره، یعنی دست انداز نداره به اون صورت. خیلی خوشم اومد واقعا. این هزینه‌ای که بابت عوارض جاده پرداخت میکنید واقعا به نظرم خرج خود جاده میشه. ما اومدیم دوباره باک ماشین رو پر بکنیم. اینجا دیزل 33 ممیز 90، یه چیزی حدود 1 یورو و 38 سنت فکر کنم اگه اشتباه نکنم میشه 8 لیتر دیزل. چی شد؟ خب داستانی بود که یه روزه داشت و 10 روزه و 1 ماهه. بعد خب ما امروز امشب میخوایم بوداپست بمونیم. بعد این فقط تا 12 شب اعتبار داره.
بعد دیگه دوباره باز فردا بعد یه 18 یورو بخریم. برای همین من یه 10 روزه خریدم که شد 22 یورو 61 سنت. یه روزش هم بود 18 یورو. آنلاین هم داشت ولی آنلاینش فکر کنم تو گفتی یکم گرونتر بود نه؟ آره آنلاینش من نگاه کردم یه روزش همون 18.99 بود ولی برای 10 روزش رو میداد 24.99. حالا ما اومدیم اینجا خریدیم، ما دوست داشتیم تست بکنیم ببینیم اگه بخوایم حضوری بخریم چه جوریه، اگه آنلاین نتونیم بخریم. آره این لکه اینجا میفروشه. بعد برای خریدش هم باید کارت ماشینتون رو بدید، توی لیست نگاه میکنه تو چه کاتگوری هستید، بعد قیمت رو بهتون میگه برای روزا. و حتما هم پول نقد میگیرن. حتما هم پول نقد میره، با کارت نمیتونید پرداخت کنید. ممنون. خواهش می‌کنم. روز خوبی داشته باشید. Never best should I long. Do you agree? Feeling do I know?